شده تا به حال شبها به سقف خیره بشی و با خودت فکر کنی وقتی بمیرم چه اتفاقی برای من میفته؟ نه برای بدنم، نه برای اسمم و نه برای شغلم، بلکه برای من واقعی و برای اون چیزی که درونم زندگی میکنه. این سوال شاید بزرگترین و قدیمیترین سوال تاریخ بشر باشه، از فیلسوفان یونان باستان گرفته تا عارفان شرقی، از دانشمندان مدرن تا حتی روانشناسان امروزی، همه به نوعی با این راز روبرو شدن: روح انسان بعد از مرگ چی میشه؟ سلام بزرگواران، من محمد دیفرنت هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. بیایید در این ویدیو با هم سفری طولانی، فلسفی، علمی و معنوی کنیم، سفری که ذهن تو رو تا آخرین لحظه درگیر خودش میکنه. قبل تماشای ادامه ویدیو یادتون نره که حتما کانال محمد دیفرنت رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده دیفرنتی ها بپیوندید، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جالب در خدمت شما بزرگواران هستیم. بخش اول: چرا این سوال هیچ وقت کهنه نمیشه؟ مرگ تنها چیزی است که در زندگیمون 100% مطمئن هستیم رخ میده. اما عجیب اینجاست ما همه چیز رو درباره زندگی یاد میگیریم جز مرگ. به ما یاد دادن چطور پول در بیاریم، چطور ازدواج کنیم، چطور خانه بخریم و غیره و غیره، اما هیچ کس نمیگه بعد از مرگ چی میشه. این سوال مثل سایه همیشه همراه ماست، حتی اگه دربارش حرف نزنیم ناخودآگاه در ذهنمون میچرخه. شاید برای همین هست که دینها، فلسفه ها و حتی داستانهای اساطیری پر از پاسخهای مختلفند. نگاه فیلسوفان: افلاطون اعتقاد داشت روح جاودانه هست. اون میگفت بدن فقط یک زندان است و وقتی میمیریم روح آزاد میشود و به دنیایی برتر میرود. در مقابل اپیکور میگفت مرگ برای ما هیچ نیست، چون وقتی ما هستیم مرگ نیست و وقتی مرگ می آید ما دیگر نیستیم. اینجا دو نگاه کاملا متفاوت داریم، یکی وعده جاودانگی میده، دیگری آرامشی در فراموشی. شوپنهاور فیلسوف بدبین آلمانی معتقد بود روح مثل یک قطره در اقیانوسی بزرگ هست و دوباره حل میشه، یعنی ما به فردیت خودمون بر نمیگردیم بلکه جزئی از کل میشویم. و نیچه اون میگفت اگر روحی باشه باید شجاعت داشته باشیم با حقیقتش روبرو شویم، چه فنا باشه و چه جاودانگی. نگاه ادیان مختلف: در اسلام و مسیحیت روح بعد از مرگ به جهانی دیگه میره، بهشت یا جهنم، یعنی مرگ دروازه‌ای برای ورود به زندگی واقعی هست. در هندویسم و بودایسم روح دوباره متولد میشه به شکل دیگه‌ای در بدن دیگه‌ای. این چرخه تناسخ ادامه داره تا زمانی که روح به رهایی برسه. حتی در ادیان باستان مصر مردم معتقد بودند روح باید از آزمون‌های دشوار عبور کنه تا به دنیای مردگان راه پیدا کنه. به همین دلیل اجساد مومیایی می شدن، چون باور داشتن روح بدون بدن کامل نمیتونه سفرش رو ادامه بده. نگاه علم چیه؟ اینجا ماجرا جذابتر میشه. دانشمندان میگن وقتی مغز میمیره همه چیز تمام میشه، اما گزارش های تجربه نزدیک به مرگ چیز دیگه ای میگن. هزاران نفر در سراسر دنیا لحظاتی بعد از مرگ بالینیشون گزارش دادن که تونلی از نور دیدن، صدای عزیزاشون رو شنیدن یا حتی از بالا به بدن خودشون نگاه کردن. بروس گریسون یکی از محققان بزرگ این حوزه 10 سال این تجربه ها رو بررسی کرده و به این نتیجه رسیده که
میتوان همه اونها رو صرفاً با توهم مغزی توضیح داد. بریم یه داستان واقعی رو ببینیم از تجربه‌گر مرگ. داستان آنیتا مرجانی یکی از معروفترین تجربه های نزدیک به مرگ هست. اون در سال 2006 در اثر سرطان در کما افتاد و پزشکان امیدی به زنده ماندنش نداشتن. اما اون میگه در اون لحظات روحش از بدنش جدا شد. اون دید که پزشکان در حال تلاش برای نجات جانش هستن. اون حتی گفتار و حرکاتی رو توصیف کرد که بعداً همه تایید کردن. اون میگه در اون جهان پر از عشق و آرامش بود، هیچ ترسی نبود، اما ناگهان به اون گفته شد وقتت نرسیده، باید برگردی. و شگفت‌انگیز این که چند روز بعد بدنش به طرز معجزه آسایی بهبود یافت. روانشناسی مرگ. زیگموند فروید میگفت ترس اصلی انسان از دست دادن چیزهایی نیست که داره، بلکه ترس اصلی مرگ هست. تمام ترس‌های دیگه نسخه های کوچکی از همین ترس هستند. آروین یالوم روان درمانگر بزرگ معتقد بود روبرو شدن با مرگ میتونه زندگی رو زیباتر کنه. اون میگفت کسی که مرگ را در آغوش بگیرد دیگر وقتش را با چیزهای بی اهمیت تلف نمی کند. یعنی شاید راز این سوال این نباشه که بعد از مرگ چی میشه، بلکه این باشه که اگر مرگ رو بپذیریم چطور زندگیمون تغییر میکنه. آزمایش فکری. فرض کن همین امروز مطمئن بشی بعد از مرگ هیچ چیز وجود نداره، نه بهشتی نه جهنمی، نه تناسخی، فقط تاریکی مطلق. چطور زندگی میکردی؟ آیا همین حالا گوشی رو زمین میذاشتی و به عزیزانت زنگ میزدی؟ و حالا فرض کن مطمئن بشی بعد از مرگ تو جاودانه‌ای و هر کاری میکنی نتیجه داره. آیا همین حالا رفتارت رو تغییر نمیدادی؟ میبینی؟ حتی نوع پاسخی که به این سوال میدی مسیر زندگیت رو تعیین میکنه. بریم ببینیم نظرات بزرگان در این مورد چیه. سقراط فلسفه یعنی تمرین مرگ. اون میگفت کسی که میخواد فیلسوف باشه باید یاد بگیره مرگ رو نه به عنوان پایان بلکه به عنوان انتقال ببینه. رومی ها میگفتن به یاد داشته باش که خواهی مرد. این جمله روی سکه ها، دیوارها و حتی شمشیرها حک میشد. مولانا میگه مرگ اگر مرد است گو نزد من آی، تا در آغوشش بگیرم تنگ تنگ. برای عارفان مرگ فقط عبور از یک در هست، نه پایان راه. حقیقت این است بیشتر انسانهای کره زمین به زندگی بعد از مرگ در اشکال مختلف باور دارند. البته بنده مسلمان هستم و به شکلی که اسلام گفته این باور رو پذیرفتم، اما هیچ کس جواب قطعی نداره که در آخر چی میشه. ولی همین ندانستن ما رو وادار میکنه بیشتر زندگی کنیم، بیشتر عشق بورزیم، بیشتر معنا خلق کنیم. شاید راز مرگ این باشه که زندگی رو با تمام وجود در آغوش بگیریم، چون مرگ چیزی نیست جز یادآوری این که وقت ما محدود هست و سخت نگیریم و تا جایی که میشه خوب باشیم. شاید روح بعد از مرگ به جهانی دیگه بره، شاید دوباره متولد بشه، اما یک چیز قطعی هست، ما همین حالا زنده ایم و این زندگی هدیه‌ای هست که نباید هدر بره. پس از خودت بپرس اگه فردا مرگ به سراغم بیاد آیا امشب با حسرت میخوابم یا با آرامش؟ این بود سفرمان به بزرگترین راز هستی. اگه تو هم تجربه یا نظری درباره مرگ داری در کامنت ها بنویس. شاید پاسخ واقعی در جمع همین دیدگاه ها نهفته باشه. اگه به موضوعات این مدلی علاقه داری حتما کانال محمد دیفرنت رو سابسکرایب کن، چون هر بار با یک موضوع جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهت پیشنهاد میشه رو تماشا کن تا اطلاعات جدید و مفیدی بهت اضافه بشه.